توی فیلم اول میخوام یک معادله غیر استاندارد بدم و بریم قشنگ استانداردش کنیم. وقتی که استانداردش کردیم بریم ببینیم معادله چه شکلی میشه و بعد میخوام بهتون یاد بدم که توی کنکور سراسری یا توی آزمون‌های آزمایشی که شرکت میکنیم اگر یه حالت خاصی از معادله رو بهتون دادن، یه حالت خاصی از معادله، و گفتن اینو استانداردش کنین، چه شکلی اون حالت خاص رو سریع استانداردش کنیم. اول یه دونه سوال برات حل میکنم که ببینی استاندارد کردن یک معادله چقدر طولانیه، ولی برای بعضی از معادلات خاص چقدر سریع میشه معادله رو استاندارد کرد. به این فیلم خوب دقت کنیم. اندازه کوچکترین قطر بیزی به معادله x2 به علاوه y2 منهای xy به علاوه x به علاوه y مساوی با 2 کدام است؟ خب یک معادله به من داده غیر استاندارد، چون توش xy داره. گفته اندازه قطر بزرگش رو به دست بیار. گفته این بیزی هم هست. ما باید بریم قشنگ معادله رو استاندارد کنیم، مقدار آ رو به دست بیاریم. دو آ میشد قطر بزرگ. آ آ پریم دیگه تو بیزی ها خوندیم. پس معادله باید استاندارد بشه. چون توش xy داره، اول باید یه کار کنیم xy از بین بره. چجوری این کارو میکردم؟ با استفاده از معادلات کمکی. قبلش آ بی سی رو به دست میارم، آ ضریب x2، b ضریب xy و c ضریب y2. میرم زاویه دوران مناسب رو به دست میارم که میشه b منهای 1 که بروی 1 منهای 1 که بینهایت در واقع بهتر میگفتیم تعریف نشده. از اینجا تانژانت چه زاویه تعریف نشده بود؟ 90. پس 2 تتا 90 تتا 45، یعنی زاویه دوران مناسب برای استاندارد کردن اون 45. یعنی اگه محورهای مختصات 45 درجه در جهت مثلثی به چرخونم توی دستگاه جدید، این معادله استاندارد میشه. فقط با استفاده از معادلات کمکی ما همیشه استاندارد میکنیم. معادلات کمکی هم که خب بلد بودیم اینا میشه. به جای تتا 45 میذارم، x میشه رادیکال 2 دوم x پریم منهای رادیکال 2 دوم y پریم، y هم میشه رادیکال 2 دوم x پریم علاوه رادیکال 2 دوم y پریم. حالا من جای x و y این معادله باید این عباراتی که به دست آوردم رو بذاریم و بعد حلش کنیم. یه ذره سخته. سر جلسه کنکور من اینو به توان 2 برسونم، بعد اینو به توان 2 برسونم، بعد یه بار اینا رو هم ضرب کنم، بعد یه بار با هم جمع کنم، بعد آخر سرم چی میشه؟ بیام یه ذره معادله که بهمون داده رو ساده کنیم. ببینید بچه ها، اگر این x2 به علاوه y منهای 2xy بود اتحاد میشد. پس من اینو چیکار میکنم؟ منهای 2xy بنویسم، به جاش xy جلوش مینویسم. یعنی به جای منهای xy مینویسم منهای 2xy به علاوه xy. هیچ اشکالی نداره. نگاه کن، اینو الان با این ساده کنم همون منهای xy میشه. به بقیه هم دست نزدم. این الان یه اتحاده. اتحادش چی میشه؟ x منهای y به توان 2، اینم که xy، اینم x به علاوه y. اینجوری راحت تر شد. میبینید چرا؟ x منهای y یعنی این منهای این. خب حالا اینو منهای این بکنم میشه رادیکال 2 دوم x پریم، رادیکال 2 دوم x پریم از هم کم کنیم میره منهای رادیکال 2 دوم y پریم، این هم میشه منهای رادیکال 2 دوم y پریم، میشه منهای رادیکال 2 y پریم. پس به جای منهای رادیکال 2 y پریم میذارم. اینا رو در هم دیگه ضرب کنم اتحاد مزوج میشه، میشه اولی به توان 2، یعنی 1 دوم x پریم به توان 2 منهای دومی به توان 2. بعدش با هم جمع کنیم اینا با هم ساده میشه، این میشه. پس ببین به راحتی قبل از اینکه من بخوام اینا جایگذاری کنم، اون یه اتحادش کردم دیگه، یه ابتکار بود. میتونستی این کار نکنی، قشنگ جایگذاری کنی به دست بری. معادلت مرتب شد. خب این به توان 2 برسه میشه 2 تا y پریم به توان 2. اینجا هم منهای 1 دوم y پریم به توان 2 میشه 3 دوم y پریم به توان 2. یه دونه 1 دوم x پریم به توان 2 داشتیم، یه دونه هم که رادیکال 2 تا x پریم. برای اینکه راحت تر بشه از یه دونه 1 دوم این x پریما فاکتور میگیرم. این میشه x پریم به توان 2 به علاوه 2 رادیکال 2 x پریم. این 3 دوم y پریم هم سر جاش، این 2 هم سر جاش. اینا دیگه بهتون یاد دادم تو بیزی چجوری مرتبش کنیم. از ضریب x پریم به توان 2 فاکتور گرفتم. حالا نصف این به توان 2 رو اضافه و کم میکنم. نصفش رادیکال 2 به توان 2 2، یه 2 اضافه و کم میکنم. اینجا اتحاد میشه. این اتحاد میشه. اتحادش هست x پریم به علاوه رادیکال 2 به توان 2، یه دوم ضریب داره. این یه دوم در این 2 ضرب میشه میشه منهای 1. میرم میشه مثبت 1، با این میشه 3. حالا اینا یه ذره مرتب‌تر می‌کنم، کلش رو به یه دونه 3 تقسیم می‌کنم، با همچین معادله‌ای رسیدم. معادله بیزی مرتب شد. مقدار بیزی که افقیه چون مخرج x بزرگتره. آ 2 6 یعنی آ میشه رادیکال 6، ب 2 2 ب هم میشه رادیکال 2. سوال اندازه قطر کوچیکو می‌خواد، یعنی 2 b. اندازه قطر کوچیک هم میشه چی؟ 2 رادیکال. اگه اندازه قطر بزرگو می‌خواست میشد 2 آ که میشد 2 تا رادیکال 6. خب دیدین که چقدر سوال سخت بود؟ اگه همچنین سوالی سر جلسه کنکور سراسری بیاد، باید همین مرحله بریم. تازه من یه ابتکارم زدم وسطش که ساده تر بشه. بعد با استفاده اول زاویه دوران به دست بیاریم. زاویه دوران تو معادله کمکی جایگذاری کنی. x و y رو به دست میده بذاری تو معادله اصلی، یه معادله میشه. بعد تازه اونو مرتبش کنی. معادله استاندارد بیزه به دست بده، آوبی رو به دست بیاره، خاصیت سوالو جوابشو به دست بیاری. و اما یه نکته میخوام بگم. نکته رو نگاه بندازیم. اول تو مثال دقت کنیم، تو حل مثال نکته رو میگم. اندازه بزرگترین قطر بیزی به معادله x تو بله y2 منهای xy مساوی با 1 کدام است؟
نکته میگه که اگر معادلاتی که اینجوری بودن ax2 بله به xy بله cy2 مساوی با 1، یعنی x2 داشتن y2 داشتن با xy، دیگه چیز دیگه ای نداشتن، عدد ثابت مثلا 1 بود، اگه 1 نبود همه رو تقسیم کنی که 1 بشه، به جای اینکه بیای با استفاده از معادلات کمکی و زاویه دوران و داستانا اینو مرتبش کنی، میای اول این معادله رو تشکیل میدی k دو من های i به علاوه c در k به علاوه آسی من های به دو چهار مساوی با سه، این معادله درجه دو رو حل میکنی، سخت هم نیستا، آ ضریب x2 به ضریب x y c هم ضریب y2، اینا حلش میکنی، دو تا k به دست میاری، k1 و k2، هر کدوم توی هر کدوم اینا که گذاشتی اشکال نداره، یا میگه k1 در x2 بله k2 در y2 مساوی با 1، یا میگه k2 در x2 بله k1 در y2 مساوی، یعنی مثلا اگه این شد 2 این شد 3 معادله استانداردت هست 2x2 بله 3y2 مساوی با 1، یا نه 3x2 بله 2y2 مساوی با 1. بریم توی این سوال ببینیم چی میشه. توی این سوال معادله که بهم داده بود دقیقاً شبیه بود، عدد سمت راستش یه که x2 y2 و 1 داره، a b و c که به ترتیب می‌دونیم ضریب x و ضریب y و ضریب xy، معادله رو تشکیل میدیم، اینو که حفظش میکنیم، به جای آی یک میذارم، به جای سی یک میذارم، به جای بی منفی یک میذارم، به همچین معادله میرسم، اینو که حل کنم ریشاش به دست میاد یک دوم و سه دوم، تموم شد. این معادله رو استاندارد کنی، استاندارد شدهش میشه یک دوم ایکس دو به علاوه سه دوم ایگرگ دو مساوی با یک، حالا یا برعکس سه دوم ایکس دو به علاوه یک دوم ایگرگ دو مساوی با یک، به همین راحتی. پس شد یک دوم ایکس دو به علاوه سه دوم ایگرگ دو مساوی با یک، مرتبش کردم. الان این معادله یه دونه بیزی میشه، معادله بیزی که مخرج بزرگ آ2 مخرج کوچیکم ب2، آ شد رادیکال 2 بی هم شد رادیکال 2 سوم، سوال اندازه قطر بزرگ رو میخواد، میشه 2a یعنی 2 رادیکال 2. پس این توی این فیلم من بهت یاد دادم که استثنا برای معادلاتی که به فرم ax2 بله bx2 بله by بله bxy بله c y2 مساوی 1 چه شکلی اونا رو سریع استانداردش کنیم.